بچه‌ها یه چیز بامزه‌ای که اینجا وجود داره اینه که همه جا پر مرکباته. هر موقع بخوای میتونی بیای بیرون برای خودت نارنگی، پرتقال، لیمو اینجور چیزا بچینی. یه وقتا یه سری جاها انار هم پیدا میکنی. اینجا واقعا احساس میکنم یه تیکه ای از بهشته. چقدر تو چاقی. چی میخوای؟ اوپس، با این چاقی میتونی بپری. گربه خونگی قلاده داری. سلام پیشی. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ من حال ادامه دادن ندارم صادقانه. پیشی یه پیشی دیگه اونجاست. یه دونه دیگه پیشی هم. چقدر تو خوشگلی. چه خونه پیشی هست. ابو دقت ابو نه. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me. Let me photograph you in this light in case it's the last time that we might. تا حالا شده وقتی که دارید کتاب میخونید یهو به خودتون بیایید ببینید یه پاراگراف خوندید، کلمه به کلمش هم خوندید، ولی وقتی که به پاراگراف دوم میرسید انگار هیچی از پاراگراف اول یادتون نیست، یا اگه فصل رو میخونید تموم میکنید، به فصل دوم که میرسید هیچی از فصل اول یادتون نمیاد. چند روز پیش هم اینجوری داشتم توی یوتیوب اسکرول میکردم، میچرخیدم، بعد یه تد تاک دیدم که اون تایتلی که نوشته بود به نظرم خیلی جالب اومد. How to harness your inner voice. به خاطر اینکه ویدیوی امروزم کلاً برگرفته از اون تد تاکه و خلاصه کردم حرفای اون شخص رو و دارم به فارسی میگم، به خاطر همین اول میخوام خودشون رو معرفی کامل بکنم. لینک ویدیو تد تاک رو هم حتما میذارم توی دیسکریپشن، میتونید برید کاملش رو به زبان انگلیسی ببینید. این تد تاک مال آقای ایثن کراس هستش که یه محقق روانشناسی هن، پروفسور توی دانشگاه میشیگنن و نویسنده کتاب شیفت و چترن. موضوعی که توی این تد تاک راجبش صحبت کرده بود صدای درون بود. من کلا خودم آدمیم که خیلی با خودم حرف میزنم، یعنی از صبح تا شب با خودم حرف میزنم و یه وقتایی فکر میکردم که نکنه این اصلا یه مشکلیه که من دارم، نکنه بقیه اینجوری نیستن. مثلا یه وقتایی میرفتم مثلا از دوستان میپرسیدم، میگفتم که مثلا تو هم با خودت حرف میزنی تو روز،
مثلا فقط منم وقتی دارم مثلا کارامو انجام میدم و اینا، همش یه صدایی تو ذهنمه، دارم با خودم حرف میزنم. و خب دیدم خیلی ها اینجورین. و بعد وقتی که این تتاگر رو گوش دادم دیدم که واقعا خیلی ها اینجورین. تحقیقات نشون داده ما آدما 1/2 یا 1/3 تقریبا از ساعتهای بیداریمون رو توی زمان حال زندگی نمی کنیم. فکرمون جای دیگه میره، فکرمون سریع منحرف میشه. وقتایی که ذهنمون منحرف میشه، اگر که بتونیم توی اون لحظه انحراف یه لحظه حواسمون رو جمع بکنیم و آگاه بشیم به موقعیتمون، میفهمیم که داریم با خودمون حرف میزنیم و داریم صدای درون خودمون رو میشنویم. ممکنه همین الان که شما هم دارید این ویدیو رو میبینید، ویدیو من رو ببینید، صدای من رو بشنوید، ولی ذهنتون یه جای دیگه باشه. این صدای درون حالا کلاً چیز خوبیه. یکی از خوبیایی که داره اینه که حافظه کوتاه مدت ما رو کمک میکنه. مثلا وقتی که رفتیم سوپرمارکت، لیست رو هی با خودمون تکرار میکنیم. خب سیبو خریدم، الان کاهو میخوام، آن تخم مرغم میخواستم. این صدای درون، همین صحبتی که با خودمون داریم، کمک میکنه تا حافظه کوتاه مدتمون رو به کار بندازیم و لیست خریدمون رو تا یه مدت کوتاهی حفظ بمونیم. کمک دیگه ای که میکنه اینه که خیلی وقتا میتونه تشویق کننده باشه. وقتی میخوایم یه کاری رو بکنیم، میایم با خودمون میگیم که تو میتونی، نگران نباش، استرس نداشته باش، چیزی نیستش که حالا مگه کیه، نمیخواد مثلا فکرشو بکنی. همه این چیزا صدای درونمونه که خب اینا چیزای مثبتشه، یعنی کمک‌های مثبتشه که به ما میکنه. ولی خب همین صدای درون یه وقتایی هم بد میشه و قضاوتمون میکنه. یه وقتایی ممکنه بشنویم که داریم به خودمون میگیم تو چقدر احمقی، تو چقدر تنبلی، چرا این حرفو زدی، تو مقصری، تو اشتباه کردی، دست با چلفتی، بی توجهی، بی دقتی. یه وقتایی این حرفای منفی مثل یه لوپ باطلی میشه که نمیتونیم ازش بیایم بیرون. به خودمون میایم میبینیم که این صدای ذهنمون فقط داره این حرفای منفی رو بهمون میزنه. کراس اومده این چیز رو قسمت تاریک صدای درون تعریف کرده و اسمشو گذاشته چتر. چتر بین ما آدما یه اتفاق خیلی معمولیه و کلاً توی انگار یه بخشی، یه قسمتی از کل این دنیای انسانی ماه. وقتی که داریم کتاب میخونیم و یهو به خودمون میایم میبینیم که کلمه به کلمه‌شو از رو خوندیم ولی هیچی ازش نفهمیدیم، این میتونه یه مثالی از چتر باشه. وقتی که یکی داره با همون صحبت میکنه، به چشماش داریم نگاه میکنیم، حرفاشو داریم گوش میدیم، ولی آخرش وقتی حرفاش تموم میشه میبینیم هیچی از داستانش نفهمیدیم. این هم یه مثال دیگه ای از چتره. چتر کلا میاد و از توجه ما تغذیه میکنه. میاد توجه ما رو برای پرت کردن ما به یک موضوع دیگه، به یک فکر دیگه استفاده میکنه و یه مقدار خیلی کمی از توجه رو برای ما باقی میذاره تا بریم کارهایی که مثلا مهم هستش رو باقی میذاره. چرا کتابی حرف زنی خودت باش. پس فردا میام میبینم این ویدیوهامو، میگم چرا مثل رباتم، چرا اینجوریم. سخته دیگه، جوری دوربین واقعا سخته. اصلا اینا رو الان من می‌خواستم به خواهرم بگم پشت تلفن، مثل بلبل میشستم صحبت میکردم. چتر میاد توجه ما رو از ما میگیره، از توجهمون تغذیه میکنه تا خودش زنده بمونه. یه مقدار خیلی زیادی از توجه رو از ما میگیره، ما رو در فضای حالی که هستیم برمیداره، پرتمون میکنه توی یه فکر و یه فضای دیگه و یه مقدار خیلی کمی توجه برای ما میذاره که بتونیم ازش توی زمان حال استفاده بکنیم و به اون کار مهممون برسیم. حالا همه اینا رو گفتیم، فهمیدیم چتر چیه، فهمیدیم که صدای درونمون چی جوریه، میتونه خوب باشه، میتونه بد باشه. 2-3 تا راه حل توی تد تاکش گفته بود که منم همونا رو میخوام بسنده بکنم و همونا رو بگم تا بتونیم که چترمون رو کنترل بکنیم، اون صدای درونمون رو کنترل بکنیم. To harness our inner voice. یاد تیپ تاپ افتادم. آخه برای کسایی که نمیدونن، تیپ تاپ کانال قبلی من بودش که توی دوران قرنطینه شروع کردم و توش زبان یاد میدادم. وقتی که الان انگلیسی گفتم اونو، یاد تیپ تاپ افتادم و دچار چتر شدم. خب برگردیم به موضوع اصلی. موضوع اصلی چی بود؟
حالا چجوری میتونیم ما این چتر رو کنترل بکنیم؟ چجوری میتونیم که افسارش رو دستمون بگیریم و اجازه ندیم که بخواد اینجوری از توجه ما تغذیه بکنه؟ یه روشی هستش که اسمش رو گذاشتن Distant Self-Talk. وقتی که زاویه دیدمون رو نسبت به خودمون عوض میکنیم. یعنی اینکه به جای استفاده از ضمیر اول شخص من، بیایم از ضمیر دوم شخص یا سوم شخص استفاده بکنیم. یعنی بگیم تو یا یه اسم استفاده بکنیم. مثلا راجع به خودم یه مثال میزنم. به جای اینکه بگم من خیلی خسته شدم و دیگه نمیخوام ادامه بدم، میتونم بگم که نسا، با اینکه خیلی خسته شدی ولی تو قبلا هم از پسش بر اومدی. جدا از این که میایم زمین رو عوض میکنیم و از من که بار سنگینی برای خودمون داره، میایم همچنین جملمون رو هم یه ذره یه تویست مثبت‌تری بهش میدیم. من نمیتونم، تو میتونی. حالا این چجوری کمک میکنه؟ فکر میکنم که همتون این اصطلاحو شنیدید که میگن تویی که لالایی بلدی چرا خودت خوابت نمیبره. کم یا زیاد همه ماها تقریبا مشاوره های بهتری به بقیه میدیم. برای دوستامون مشاوره های بهتری هستیم تا برای زندگی خودمون. من خودم بارها شده نشستم با دوستام صحبت کردم و بهشون میگم ببین من اینا رو به تو میگم و اگه مثلا خودم جای تو بودم شاید این کار رو انجام نمیدادم. وقتی که ما میایم این ضمیر رو عوض میکنیم و از تکنیک Distant Self-Talk استفاده میکنیم، انگار داریم ذهنمون رو گول میزنیم. انگار که ذهنمون حرف ما رو داره نمیشنوه، حرف یک کس دیگر رو داره میشنوه. یه کار دیگه که خیلی کمک میکنه صحبت کردن راجع به احساساتمونه. اما صحبت کردن خالی کافی نیستش. کراس اومده توی این تتاگش میگه که اینکه ما فقط احساساتمون رو خالی بکنیم کافی نیستش و به چتر ما کمکی نمیکنه. اینکه فقط بیایم یه سری حرفا رو بزنیم، یه سری هیجانات رو رها بکنیم، با اینکه به ما خیلی شاید احساس نزدیکی بده با اون آدمی که مثلا روبرومون هستش و داریم باش صحبت میکنیم، شاید بتونیم که مثلا با صحبت کردن این باند دوستیمون رو قوی تر بکنیم، صمیمیت بیشتری درست بکنیم، احساس خوبی به خودمون دست بده، از این لحاظ که خب داریم شنیده میشیم، حرفامون رو یه کسی داره گوش میده، داره باهامون همدلی میکنه، داره درکمون میکنه. اما کل این موضوع به چتر کمکی نمیکنه. چی به چتر کمک میکنه وقتی که داریم با یه کسی صحبت میکنیم؟ وقتی که میخوایم یه آدم امنی پیدا بکنیم باهاش صحبت بکنیم، جدا از این که باید اینو در نظر بگیریم که اون شخص شنونده خوبی هستش، همچنین باید به این دقت بکنیم که آیا اون فرد آدمی هستش که بتونه به من راه حل‌های خوبی بده. این تکنیک هم تقریبا شبیه همون تکنیک قبلیه، ولی با این تفاوت که ما واقعا داریم از طرف یه نفر دیگه مشاوره میگیریم. وقتی که ما با یه کسی صحبت میکنیم، به خاطر اینکه مشکلات ما مشکلات اون نیست، اون با ذهن بازتری میتونه تمام مشکلات ما رو پردازش بکنه و میتونه که با دیدگاه بازتر و بهتری به ما راه حل بده. شاید چیزایی که به ذهن خودمون نرسیده باشه. برای خودم خیلی وقتا اتفاق افتاده، میام مثلا راجع به یک موضوعی با یک کسی صحبت میکنم و بهم یه راه حلی میده و با خودم میگم این چرا به ذهن خودم نرسیده بود؟ انقدر آسونه. خیلی کمک کننده است. تکنیک سوم و تکنیک آخری که توی این ویدیو میخوام برای کنترل چتر صحبت بکنیم راجبش، اسمش هست Shrinking of the Self. این یعنی چی؟ یه چیزی هستش که خیلی توی زندگی خودم ازش استفاده کردم و واقعا این چیزی که دارم میگم از تجربه شخصیمه. Shrinking of the Self معنیش این میشه که خودمون رو کوچیک بدونیم، ولی این به این معنی نیستش که ماها بی ارزش و واقعا کوچیک هستیم. این تکنیک چی رو میخواد به ما نشون بده؟ این که ما توی عظمت این جهان هستی خیلی ناچیزیم و وقتی که ما بیایم به عظمت این جهان فکر بکنیم، به صورت ناخودآگاه توی ناخودآگاه ما مشکلاتمون هم کوچیکتر میشه و وقتی که ما توی ذهنمون مشکلاتمون کوچیکتر بشه، اون صدای چتر هم کمرنگتر میشه توی ذهنمون. به خاطر همین توی این تکنیک میاد پیشنهاد میکنه، میگه که بشینید به عظمت‌های جهان فکر کنید یا بهش نگاه کنید. مثلا وقتی که میری میشینی لب دریا، لب اقیانوس، لب دریا، یا توی یه جنگل خیلی بزرگ،
آسمون آبی رو نگاه میکنی، غروب آفتاب رو نگاه میکنی، میشینی به تمام اتفاقاتی که داره توی کیهان مثلا اتفاق میفته، به ستاره ها فکر میکنی، به کهکشان های دیگه فکر میکنی. ناخودآگاه این shrinking of the self توی ما اتفاق میفته وقتی که میشینیم و نگاه میکنیم و میبینیم که چقدر در برابر این دنیای بزرگ ماها کوچیکیم. من خودم بارها وقتایی که خیلی غمگین بودم، خیلی ذهن آشفته‌ای داشتم، دیگه از افکارم و چیزایی که توی ذهنم میومد خسته شده بودم، وقتی که طبیعت گردی کردم، وقتی که نشستم و برای یک مدتی بدون اینکه هیچ کاری بکنم، بدون اینکه حواسم و چیزی پرت بکنه، به دریا نگاه کردم، به آسمون نگاه کردم، به ابرا نگاه کردم، اگر که شب بوده به ستاره ها نگاه کردم، واقعا نتیجهش رو دیدم و بدون اینکه اصلا این چیز رو شما متوجه بشید توی ذهنتون اتفاق میفته که شما درگیر این عظمت جهان هستی میشین و ناخودآگاه احساس کوچیکی میکنین و وقتی که خودتون احساس کوچیکی بکنین، مشکلاتتون و تمام افکار منفیتونم ناخودآگاه باز میگم احساس کوچیکی میکنن. اینم بود تکنیک سومش که به نظر من یکی از آسونترین و کاربردی ترین تکنیک ها هستش، چون برای 2 تا تکنیک قبلی یک باید آدم امن پیدا بکنی که خیلی ممکنه توی زندگیمون نداشته باشیم. برای تکنیک اولم خیلی تمرین میخواد، یعنی باید خیلی آگاهی داشته باشی نسبت به ذهنت و افکارت تا بتونی که سریع خودتو موقع چتر کردن دستگیر بکنی و بیای مثلا حالا افکارت رو یه تویستی بهش بدی، عوض بکنی زاویه دیدت رو. ولی به نظرم تکنیک سوم از همش آسون‌تره و از همش لذت بخش‌تره. چی بهتر از این که بریم توی طبیعت بشینیم و ذهنمون رو آزاد بکنیم. خلاصه حرفای تتاکش همین بود و در نهایت یه جمله‌ای گفتش، یعنی تتاکش رو با یه نتیجه گیری خیلی کوتاهی بستش که به نظر من خیلی جذاب بود چیزی که گفت. اینکه ما آدما از سالیان دور تا به امروز همش در تلاش برای این بودیم که بخوایم راه ارتباط بین همدیگه بسازیم. حالا این ارتباط میتونه هر ارتباطی باشه. چقدر منابع و چقدر پول خرج درست کردن راه‌های ارتباطی شده. کراس میگه که به نظر من بهتره از منابعمون برای پیدا کردن و ارتباط برقرار کردن بیشتر با خودمون استفاده بکنیم. و من فکر میکنم که شاید این فقط یه جمله باشه ولی خیلی خیلی حرف مهمیه. اینکه میگن دنیات رو عوض کن تا دنیات عوض بشه، یه چیزیه که من خیلی بهش اعتقاد دارم و توی زندگی خودم هم نتیجهش رو دیدم. اینکه ماها بلد باشیم به خودمون آگاه باشیم، اینکه بلد باشیم چی جوری کند و کاو بکنیم توی خودمون و چی جوری با خودمون ارتباط برقرار بکنیم، به نظر من کلید اصلی هر ارتباط دیگه ای هستش. خلاصه که همین. امیدوارم که ویدیو براتون خسته کننده نبوده باشه. میدونم که هنوز یکم جلوی دوربین معذبم، هنوز اونجوری که باید بلد نیستم که صحبت بکنم. خب جدیده برام، بهم حق بدید، درکم بکنید و خیلی ازتون ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. اگر که دوست دارید از این مدل حرف زدن ها بهم بگید تا موضوعات دیگه هم خب دارم. من خیلی خیلی راجع به اینجور موضوعات دوست دارم، میبینم، پیگیری میکنم، یا عالم موضوع هست. اگر که شما هم دوست داشته باشین توی ویدیوهای بعدی هم باز دوباره میشینیم با هم صحبت بکنیم. من که خیلی دوستش دارم. اگر که شما هم دوست دارید بهم بگید تا توی ویدیوهای بعدی هم دوباره یه همچین محتوایی ببینید. خلاصه که همین، خیلی دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین. شب من بخیر، وقت شما بخیر. فعلا.